استریدور یکی دیگه از صداهای غیر طبیعی ریوی هستش که یک صدای ممتد و های پیچ هست و کلاً به علت هر گونه انسداد و باریک شدن مجاری تنفسی فوقانی رخ میده. مثل چی؟ مثل اپیگلوتیت، مثل کروب که شایع‌ترین علتش همون کروب هست مثلا تو بچه‌ها، مثل فارنبادی جسم خارجی، ادم مجاری تنفسی فوقانی، سوختگی مجاری تنفسی فوقانی و شکستگی غضروف تیروئید. نکته دیگه که در رابطه با استریدور باید بدونید اینی که استریدور غالباً توی دم شنیده میشه، اما خب گاهی اوقات میتونه توی بازدم هم شنیده بشه. استریدور بدون استتوسکوپ هم میتونه شنیده بشه، اما با استتوسکوپ توی مجاری تنفسی فوقانی یعنی همون نای و حنجره اون قسمت ها بهتر شنیده میشه.